مرد دوریدگر بود که زن خیلی زیبایی داشت. پادشاه مجذوب زیبایی او شده بود. از همین جهت پادشاه میخواست که با بهانه مرد را از سر راهش دور کند. بهانه تراشید و حکم کرد که فردا دوریدگر را اعدام کنید، یعنی او را به قتل رسانید. وقتی این حکم صادر شد و مرد یقین کرد که فردا جان خود را از دست می دهد، آن شب از فکر زیاد نمی توانست بخوابد. همسر این مرد که خیلی پارسا و پاکدامن و زنی با خدا بود گفت: به الله توکل کن و مثل هر وقت بخواب، زیرا هر کسی که به الله توکل کند الله برایش کافی و بسنده است. الله مهربان است و درهای کشاده اش بسیار است. سخنان همسرش آرامش بر قلبش ایجاد کرد و با خیال راحت خواب کرد. خواهران عزیز، عبرت بگیرید. در همه حال برای شوهرانتان مایه آرامش باشید. خداوند در قرآن می فرماید که زن مایه آرامش است. پس باید وجود شما در کنار شوهرانتان مایه آرامش باشد. خلاصه وقتی صبح شد ناگهان صدای پای سربازان را شنید. چهره‌اش دگرگون شد و با تأسف به همسرش نگاه کرد و با خود گفت: صد دریغا که باورت کردم. با دستی لرزان در خانه را باز کرد و دستانش را پیش برد تا سربازان زنجیرش کند. دو سرباز با تعجب گفتند: پادشاه مرده است، از تو میخواهیم برایش تابوت بسازی. بله برادران و خواهران عزیز، هر کسی به الله توکل کند الله برایش بسنده و کافی است. خداوند می فرماید: استعیذ بالله و من یتوکل علی الله فهو حسبه، یعنی هر کسی که به الله توکل کند پس او برایش کافی و بسنده است. پس در هر کاری به الله توکل کنید. یقین داشته باشید که الله برای ما و شما بسنده و کافی است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.